داستان فقط روایت فروپاشی یک زن نیست. صدای خفه شده هزاران زنه که پشت دیوارهای نادیده گرفته شدن، کنترل و سکوت زندگیشون رو از دست دادن. سلام، تو این ویدیو میخوام داستان کاغذ دیواری زرد نوشته شارلوت پرکینز گیلمن رو براتون بازگو کنم. ممنون میشم قبل از شروع داستان کانال رو سابسکرایب کنید و ویدیو رو لایک کنید و تا آخر ویدیو همراه من باشید. پایان این داستان طوری طراحی شده که تو رو با خودش به فکر فرو ببره، نه فقط درباره راوی، بلکه درباره خودت، جامعت و صدایی که شاید پشت کاغذ دیواری های زرد زندگیت پنهان شده. شوهرم میگوید بیمارم. میگوید فقط باید استراحت کنم. میگوید نباید بنویسم، نباید زیاد فکر کنم، نباید احساساتم را جدی بگیرم. او پزشک است، همه قبولش دارن، حتی من. برای همین تابستان را در خانه‌ای قدیمی و بزرگ در حومه شهر سپری می‌کنیم. خانه‌ای پر اتاق و ساکت، با سقف‌های بلند و دیوارهایی که انگار هر شب حرف می‌زنند. اتاق من در طبقه بالا جایی بوده که زمانی شاید یک نوانخانه یا اتاق بازی بچه‌ها بوده. میدانم چون پنجره‌هایش نرده دارد. درش قفل می شود و روی دیوارهایش کاغذ دیواری زرد رنگ است. زردی پریشان، زرد بیمار. اولش فقط زشت بود، پر از الگوهای درهم و رنگی کدر. اما کم کم چیزهایی دیدم. انگار چیزی پشت آن کاغذ هاست. انگار چیزی میخواهد از آنجا بیرون بیاید. نمیدانم کی شروع شد. شاید شبهایی که نمیتوانستم بخوابم. شاید اون لحظه هایی که دستم میلرزید و قلم را ازم میگرفتند. شاید آن وقتی که گفتم احساس میکنم بهتر نمیشم و شوهرم گفت عزیزم فقط خسته ای، استراحت کن. همش میگفتن تو خیال بافی، فقط نباید خودتو خسته کنی، باید خوشحال باشی. اما من خوشحال نبودم. من در حال ناپدید شدن بودم. هر روز بیشتر به آن کاغذ دیواری خیره می شدم. با آن نقش های گیج کننده، خمیده و پیچ خورده. تا اینکه دیدم زنی آن پشت بود. آری، زنی آن پشت خزیده بود. چنگ میزد، تکان میخورد، تقلا میکرد. میخواست بیرون بیاید. شبها با نور ماه حرکت میکرد، میچرخید، خودش را از خطوط درهم کاغذ عبور میداد و روزها انگار پشت آن محبوس بود. و من هم نگاهش میکردم. هر روز هر شب. گاهی حس میکردم او منم یا شاید من او شدم. شوهرم گفت کافیه، از فردا مادرت میاد کمک. حالت بهتر میشه. اما من دیگه نمیخواستم بهتر بشم. من میخواستم آزاد بشم. شروع کردم به کندن کاغذ دیواری. شبانه، با ناخنهایم، با دستانم. میخواستم زن را آزاد کنم. او نباید آنجا زندانی میماند. نه وقتی که من میدانستم چه دردی دارد پشت دیواری بودن. و بالاخره تمامش را کندم. هر تکش را. اتاق حالا پر بود از براده‌های زرد. وقتی شوهرم وارد شد، من دور اتاق میچرخیدم. با پاهایی برهنه، با لبخندی لرزان. او نگاه کرد، چیزی گفت، اما نفهمیدم. فقط دیدم که رنگش پرید. بعد افتاد، بیهوش شد. من خم نشدم کمکش کنم. فقط به خزیدنم ادامه دادم. روی دیوار، دور اتاق، جایی که دیگر هیچ کاغذ دیواری نبود تا کسی را در خودش حبس کند. من دیگر آزاد بودم. یا شاید زن پشت کاغذها بود که حالا بیرون آمده بود. و پایان. بله دوست من. پایان داستان کاغذ دیواری زرد دقیقاً همینه و همین بخشه که داستان رو اینقدر تکان دهنده، نمادین و ماندگار میکنه.
تو صحنه آخر راوی دیگه مرزی بین خودش و زنی که پشت کاغذ دیواری میدیده رو کاملا از دست داده. اونقدر با زن پشت دیوار یکی شده که خودش رو هم زندانی میبینه و برای آزاد شدن کاغذها رو پاره میکنه تا آخرین تکه. وقتی شوهرش وارد اتاق میشه و اون رو توی اون وضعیت میبینه در حال خزیدن دور اتاق با چشمانی برافروخته و رفتاری که عادی نیست، از شدت شوک غش میکنه و راوی بی تفاوت از کنارش رد میشه و همچنان به خزیدنش ادامه میده. آیا اون دیوونه شده؟ یا از دیوونگی که جامعه بهش تحمیل کرده رها شده؟ آیا زن پشت دیوار خودشه یا نمادی از همه زناییه که زندانی ساختارهای مرد سالارن؟ ممنون که تا اینجای ویدیو گوش کردین. امیدوارم که ویدیو رو دوست داشته باشین. ممنون که با لایکتون و سابسکرایب کردن کانال ما رو حمایت میکنین. حتما نظرتون رو توی کامنت ها برام بنویسید.